سلام به همه دوستان عزیزم. در مرحله حامی ما بعد از اینکه به دست آوردیم میتونیم ببخشیم. جنگجوی درون قبل از حامی هست. ما باید بتونیم کاری برای خودمون بکنیم و بعد دستمون رو دراز بکنیم و آنچه که خودمون بهش رسیدیم رو به دیگران ببخشیم. اول باید خودمون قوی باشیم تا بتونیم دیگران رو حمایت بکنیم. بعضی ها بدون اینکه جنگجوی درون باشن حامیان و این خیلی بده، چون شکل عمیقی از سرکوب خود در اون وجود داره. به خیلی از پدر و مادرها نگاه کنید. اونها فقط پر از ایثارن، دائما همه چیز رو میبخشن، حمایت محضن و وقتی بچه ها با دیدن یاد میگیرن، وقتی مادری رو میبینن که دلسوز، عاشقه ولی برای خودش کاری نمیکنه، بچه ها هم یاد میگیرن که اونها هم برای خودشون نجنگن. پس اول باید خودمون رو نجات بدیم. با من همراه باشین.